عرض وقت به خیر و ارادت به همه پژوهشگران و بینندگان کانال انالیسیس آکادمی تیوی. بنده محسن مرادی هستم و به همراه خانم دکتر آیدا میرالموسی با یه ویدیوی بحث برانگیز در خدمتتون هستم. این ویدیو در ادامه سلسله آموزش‌های سطح هوش مصنوعی دستیار پژوهشیه. اما ازتون خواهش میکنم اگر میخواید صرفاً بخشی از آموزش رو ببینید و چیزی که میخواید رو برداشت بکنید و برید امتحان بکنید، ویدیو رو نگاه نکنید، چون این از جمله آموزش هایی که من علاقه‌ای به گفتنش ندارم به دلایلی که خدمتون عرض خواهم کرد. بریم ببینیم داستان از چه قراره. سلام مجدد به عزیزان. تیتری که توی تامنیل این آموزش میبینید حال من رو به هم میزنه و همه دانشپذیرانی که توی این 14 سال در دوره‌های مختلف کمی و کیفی و آمیخته و مروری و انواع نرم افزارها و هوش‌های مصنوعی با ما همراه بودن دلیل این ماجرا رو میدونن که چطور کانال‌های مختلف اینستاگرامی، افرادی که تا قبل از داغ شدن ابزارهای هوش مصنوعی و کاربردشون خصوصا در پژوهش انقدر رواج پیدا نکرده بود، مشغول به چه کارهایی بودن؟ اساسا منفک بودن از پژوهش، یا اگر در حوزه پژوهش کار میکردن بخش فروش پایان نامه و خدمت شما عرض بکنم کپی کردن و مسائلی از این قبیل بوده. میشه بررسی کنید اکثریت به همین رواله. اما چرا من این آموزش رو آماده کردم؟ بهتر اول بریم ببینیم، استفاده بکنیم و بعد توضیحات رو خدمتون بدم. من کاری که میکنم میرم توی دانشگاه بسیار معتبر استنفورد. خب من اینجا نوشتم Storm AI، اسم هوش مصنوعی هست مربوط به دانشگاه استنفورد. واردش میشم. اگه نگاه بکنید استنفورد یونیورسیتی اینجا میبینیم. من این هوش رو میزنم، باز میکنم و میبینیم که این دانشگاه برتر امریکایی و با رتبه بالا در جهان داره یک طرح آزمایشی انجام میده که از طریق اون میخواد ایده های مختلف و نوآوری های متفاوت در ذهن دانشجویان و محققین و غیره رو جمع آوری بکنه و به اشتراک بگذاره. بنابراین موقعی که میخوایم ثبت نام بکنیم در این هوش مصنوعی، به ما میگه که تولیدات ما در حقیقت میاد به اشتراک گذاشته میشه، ازش در آزمایش مربوطه استفاده میشه. توضیحات رو هم داریم میبینیم. فرقش با سایر هوش‌های مصنوعی اینه که مقاله‌ای که تولید میکنه بسیار عمیق، همراه با سایتیشن های دقیق هستش و خروجی اون میتونه خیلی از نکاتی که ما ازش غافل هستیم رو برامون نمایش بده. خب اگر بخوام توضیح بدم، چیزی اینجا نیست جز این که ما وارد بشیم و ثبت نام بکنیم. من میام این بالا و ساین این رو میزنم. با حساب جیمیل خودم ثبت نام رو انجام میدم. از من تاییدیه میخواد که ادامه بدم، پس کنتینیو رو میزنم و در نهایت صفحه هوش مصنوعی برای من باز میشه. قبلش میبینیم داره توضیح میده که این
برای یک برنامه پژوهشی این هوش مصنوعی و میتونن عزیزان این بخش رو بخونن. من قبلا مطالعهش کردم. برای اینه که اعتراضی نداشته باشید که خروجی های کار شما در روی سایت و جاهای دیگه میتونه توزیع و منتشر بشه. من میپذیرم این رو، میگم این رو خوندم و اکسپت و ادامه رو میزنم. خب میبینیم که صفحه‌ای که اینجا داریم سمت راست تماس با ما رو میبینیم، گزارش باگ اگر ایراد و باگ ایجاد شد و در نهایت حسابمون رو میبینیم که میتونیم از اون خارج بشیم و 2 مرتبه میتونیم اون توافقنامه رو هم بخونیم. در سمت چپ هم نیوسیژن رو میبینیم که هر بار بخوایم یک مقاله جدید تولید بکنیم این رو کلیک میکنیم. اگر دیسکاور رو بزنم مقالاتی که تولید شدن رو داره به من نشون میده توسط افراد دیگه و مای لایبراری هم اگر بزنم کارهایی که توسط خودمون، مقالاتی که توسط خودمون تولید شده. میام به پنل وسط. عزیزان اگه من دارم هی میگم مقاله و میبینید با هوش‌های مصنوعی دیگری که بهتون آموزش دادم تفاوت داره، واقعا به همین دلیله. اگر به اینجا نگاه کنیم این میخواد برای ما یک مقاله جدید تولید کنه صرفاً با یک عنوان. دقت کنید نوشته تاپیک با تایتل فرق داره. تاپیک در حقیقت یک تایتل کوتاه شده است، یک عنوانی هستش که حوزه شما رو داره به صورت کلی نشون میده. مثلا من دنبال این حوزه هستم، چی؟ sample size in quantitative approach، روی کرده کمی. خب آیا کار تمومه؟ نه. بعد از اینکه این تایتل نوشته شد و الزاماً به انگلیسی باید نوشته بشه، کاری که میکنیم اینه که میریم قسمت پایین‌تر. تو قسمت پایین‌تر فعلا نوشته سرچ از روی موتور بینگ هستش، اما بعداً قراره موتورهای دیگری مثل پایگاه‌های استنادی و مثل موتورهای جستجوی علمی هم اضافه بشه به زودی. در این قسمت بسیار هم مهمه تأکید داره که شما انگیزه خودتون از شیر و حالا آرشیو کردن این موضوع، نوشتن این موضوع، چون توزیع میشه دیگه و اشتراک داده میشه با همه، انگیزه خودتون رو بنویسید اینجا. من می نویسم که انگیزم این هستش که راجع به ادبیات این حوزه مثلا آشنایی پیدا بکنم، اطلاعاتی پیدا بکنم. میبینید نوشتم با تئوریکال لیتریچر تو این فیلد میخوام آشنایی پیدا بکنم. قسمت 4 نوشته Storm AI. اینجا AIش اتوماتیک خودش میاد تیترا رو تولید میکنه و مطالبش هم تولید میکنه. اما اگر من این در واقع تب رو به سمت راست بکشم، این دکمه رو به سمت راست بزنم، اینجا میخواد با انسان AI همکاری کنه. به چه صورت؟ به این صورت که یک قسمت از تیتر مقاله رو تولید میکنه، میگه تیتر بعدی رو تو بنویس، من در مورد چی بنویسم. به همین صورت این همکاری میخواد ادامه پیدا بکنه. حالا چون من به عنوان مثال در مورد این موضوع چیزی نمیدونم، میذارم روی اتوماتیک باشه. همه چی آماده است که مقاله راجع به این تولید بشه. میام رو دکمه استارت و استارت رو میزنم.
2 تا 3 دقیقه طول میکشه که محتوا رو جمع آوری کنه، با سایتیشن و استناد خروجی رو به ما بدهد. شروع میکنه، داریم میبینیم میگه ممکنه تا 3 دقیقه طول بکشه. اگر دقت کنید تاپیک رو الان گرفته و داره توی اینترنت در گام دوم سرچ رو انجام میده. الان شروع میکنه میگه من از چه منابعی دارم اینها رو جمع آوری میکنم. برخی از اینا سایتن، برخیشون هم خب میبینیم مثلا پاپمد یا ساینس دایرکت، باز اینجا پاپمد رو داریم میبینیم، یا ریسرچ گیت. رفت تو گام سوم اطلاعات رو سازماندهی میکنه و گام چهارم هم در نهایت میخواد مقاله رو برای ما بنویسه. یکم دیگه وای میسیم، لطفاً به حرفام در آخر پژوهش دقت بکنید. خب داریم میبینیم که یک مقاله کامل، اول یک خلاصه اینجا نوشته شده، هر کدوم از این منابع هم داریم میبینیم مثلا اینجا 2 تا سایتیشن داده شده و آدرسش هم داده شده، پاپمد فلان مقاله، سامپل سایز، تخمین سامپل سایز مثلا توی سوشال ساینس و علوم سلامت. بعدی رو باز داریم میبینیم باز به همین صورت. میرم پایین تر، باز اینجا منابع و الی آخر. برای که بهتر متوجه بشید من ترجمه فارسی میذارم که قشنگ ببینید چه اطلاعاتی رو جمع آوری کرد. حجم نمونه در تحقیقات کمی تعیین کننده حیاتی برای اعتبار و پایایی یافته‌های مطالعه است. میبینید تا اینجا که داره میگه به طور خلاصه تعیین حجم نمونه یک جنبه اساسی در تحقیقات کمی است. من دنبال این بودم دیگه، تحقیقات با رویکرد کمی که بر اعتبار یافته‌ها و توانایی نتیجه گیری معنادار تأثیر میگذارد. با پیمایش دقیق، پیچیدگی‌های محاسبه، اندازه نمونه و پرداختن به محدودیت‌های دنیای واقعی، همه را منابعش. حالا رفته سراغ تعیین حجم نمونه. تعیین حجم نمونه گامی مناسب اهمیت حجم نمونه با منبعش، روش‌های رایج، عوامل مؤثر بر حجم نمونه، هدف تحقیق، واریانس و قابلیت پیشبینی، محدودیت‌های زندگی واقعی، اهمیت آماری. فرمول‌ها داریم می‌بینیم، فرمول‌های کلیدی برای تعیین حجم نمونه، ملاحظات علمی، هم استناد داده شده. میرم پایین تر، منابع آنلاین، راهنمودهای رایج، بهترین شیوه. باز میرم پایین تر، نقش توان آماری، حالا نوشته قدرت آماری، چالش ها، مشکلات، هر کدوم اتکای بیش از حد به قوانین سرانگشتی، همون چیزی که تو کلاس ها میگیم آقا از قوانین سرانگشتی مثل فرمول کوکران، جدول کرسی مورگان، مقاله به اینا استفاده نکنید. حجم نمونه گرفتن نیاز به نرم افزار و علم داره. نادیده گرفتن محدودیت های عملی. خب میبینیم میتونسته اینا رو توضیحات بیشتری بدهد، میتونیم در واقع تولید مجدد بزنیم. برای اینکه بهتر نتیجه رو ببینیم این پایین نمایش PDFش هم گذاشته شده. از طرفی هم فرایند طوفان مغزی هم نشون میده، همون 4 مرحله که دیدیم که چطور به چه مواردی مراجعه کرده که اگر من بزنم داره نشون میده که در واقع رو چه چیزایی تمرکز کرده، به چه صورت و نتایج رو استخراج کرده. من میام پایین میگم آقا این رو برای من به صورت PDF نمایشش بده. PDF رو میزنم، اجازه بدید به صورت انگلیسی برش گردونم. PDF رو میزنم و یه table of contents یا اصطلاحاً یک فهرستم براش خوشگل چیکار میکنه؟ آماده میکنه. میبینیم این فهرست اینجا آماده شده. بذارید اصلا خروجی من بگیرم، سیوش بکنم که شما بزرگتر ببینید. اومده یک
فهرست نوشته برای این مقاله، نوشته مربوط به دانشگاه استنفورد. خلاصه منابع رو داریم میبینیم، میرم پایین، حجم نمونه پایینتر، همه اون مطالب رو با منابعش داریم میبینیم و اینجا هم در انتها لیست منابع که 11 تاست. حالا این مطلب سختی نبود و 11 تا داشت. من در حوزه دیگه ای مثلا فرض کنید پارادایم کار کردم، 40 و خورده منبع رو برای من نمایش داد. این رو میبندم و حالا به خدمت عزیزان میگم تصور بکنید که یک نفر میاد اینها رو به فارسی ترجمه میکنه و در کارش، در مقالش، در پروژهش قرار میده، در پایان نامش قرار میده. بزرگواران، عزیزان، مهمترین اصل یک فرایند پژوهشی رعایت اصول اخلاقیه. توی کار خارجی که به هیچ وجه نمیشه یه خط از این رو ما گزارش بکنیم، بلافاصله تشخیص داده میشه. ولی متاسفانه در کارهای فارسی اینطوری نیست. دلیل این که من میگم از این عنوان این آموزش متنفرم به خاطر اینه که بسیاری از هوش‌های مصنوعی اومدن که با یک عنوان، با یک کلیدواژه یا یه سری کلیدواژه به ما یک مطالعه، یک ادبیات و مقاله کامل رو به ما میدن. آیا ما اینا رو باید استفاده بکنیم؟ دلیل مخالفت من اینه که متاسفانه هوش مصنوعی و ابزارهای اون رو در ایران مثل خیلی چیزهای دیگه به شدت تقلیل دادن، کم ارزش کردن، به قول معروف لوسش کردن. هوش مصنوعی اومده به کمک نوآوری و خلاقیت ما. یعنی ما باید بدونیم اینا هست، اینا کاملترش وجود داره. میتونی اضافه بر اینها بنویسی، میتونی از دل اینها خلأ پیدا کنی، به این علم موجود اضافه بکنی، کانتریبیوشن داشته باشی، وگرنه اینا رو ترجمه کردن گذاشتن و کاری که نداره. متاسفانه الان آموزش دهنده ها، کسایی که کلاس هوش مصنوعی برگزار میکنن، اگر رزومهشون رو برید نگاه بکنید، تا قبل از اون یا درگیر ترید بودن یا درگیر آموزش آشپزی بودن یا سفر میرفتن. اینا تو پیجشون بوده. چطور یک بار اومدن به سراغ پژوهش؟ مگه پژوهش کار ساده ایه؟ اصول پژوهش رو میدونن؟ میتونن علم رو از شبه علم جدا بکنن؟ میدونن چه موقع باید برن سراغ تحقیق ثانویه، چه موقع اولیه، پارادایمشون چی باید باشه، چطور باید تحقیق و هدایت بکنن، کجا، از چه تحلیلی، چه نرم افزاری باید استفاده بکنن، چه وقت آمار رو به اندازه و کاربردی وارد بکنن. هیچ کدوم از اینا رو نمیدونن و متاسفانه، اکثریت رو میگم، تمام رو نمیگم، و متاسفانه این فضا رو چیپ کردن، کم ارزش کردن. ازتون خواهش میکنم هوش مصنوعی رو که میتونه سرعت ما رو 100 برابر بکنه استفاده درست ازش بکنیم. الان از این میخوایم استفاده بکنیم، میبینیم این 5 تا عامل مؤثر رو آورده توی حجم نمونه. من میرم 5 تا 6 تا 10 تا دیگه پیدا میکنم از دل ادبیات، از جاهای دیگه. من میام به این نمودارها و جداولی که میتونه کمک بکنه غنی‌تر بشه. اینم میتونه به من محدوده بده، کمک بکنه حدود رو مشخص بکنه، بگه این علم موجوده. بازم چون دانشگاه استنفورد تولیدش کرده و خروجی‌هاش بسیار معتبره. بعضی از مواردی که مثلا دارم میگم چت جی پی تی تولید میکنه که اساساً منابعش هم هیچ کدوم واقعی نیستن. خواهش میکنم به این نکته دقت بکنید و با دید دستیار پژوهش استفاده بکنید. عذرخواهی میکنم زیاد صحبت کردم، اما لازم بود، با توجه به سوالات شما بود. ازتون حمایت میخوایم. لطفاً ویدیو رو لایک بکنید، لطفاً با دوستانتون شیر بکنید. ازتون خواهش میکنم که سابسکرایب باشید حتما و علامت زنگوله رو هم بزنید. فراموش نکنید که
باید اساتید و اعضای هیئت علمی و داوران هم این مطالب رو بدونن تا جلوگیری بکنن از چاپ مطالبی که از نرم افزارها و ابزارهای هوش مصنوعی اومده و تو این 1 سال و نیم فضای پژوهش ما رو به شدت مسموم کرده. ازتون خداحافظی میکنم. خدا نگهدار.